اصلی ترین تفاوت جریان AC و DC در حرکت الکترون هاست. در جریان DC الکترون ها به صورت مستقیم حرکت می کنند. درست مثل قطاری که روی یک ریل مستقیم حرکت می کنند. اگر در این مسیر یک لامپ قرار بدیم می بینیم که لامپ به راحتی روشن میشه. جریان DC همون جریانیه که در باتری ها، آداپتورها، شارژرها، پنل های خورشیدی و غیره وجود داره. اما جریان AC به این شکل نیست. در AC الکترون ها به صورت رفت و برگشتی حرکت میکنن. شبیه موجهای دریا کنار ساحل. همونطور که میبینید الکترون ها جلو و عقب میشن و اگر یک لامپ در مسیرشون قرار بدیم لامپ به صورت چشمک زن روشن میشه. مثلا اگر خروجی 6 ولت باشه قطب‌های مثبت و منفی مدام تغییر میکنن. این تغییرات دقیقاً یک رفتار سینوسی رو توی نمودار به ما نشون میدن. حالا شاید بپرسید پس چرا لامپ‌های سقف خونه که با AC کار میکنن چشمک نمیزنن؟ جوابش در اندازه فرکانسه. همونطور که میدونید برق شهری ما 220 ولت با فرکانس 50 هرتز. یعنی الکترون ها در هر ثانیه 50 بار جهتشون رو عوض میکنن. بنابراین لامپ در هر ثانیه 50 بار روشن و خاموش میشه. اما چون این اتفاق بسیار سریعه چشم انسان قادر به دیدنش نیست. در اینجا گراف های DC و AC رو میبینیم که مسیر DC مستقیم هست و مسیر AC به صورت طول موج. در جریان AC یک سیکل کامل زمانی اتفاق میفته که جریان از صفر شروع کنه، به مقدار مثبت برسه، دوباره به صفر برگرده و بعد به مقدار منفی برسه و دوباره به صفر برگرده. این یک مسیر رفت و برگشتیه که یک سیکل نامیده میشه. فرکانس هم یعنی تعداد سیکل هایی که توی یک ثانیه رخ میده و واحد اونم هرتزه. مثلا در برق شهری ایران فرکانس ما 50 هرتزه، یعنی در هر ثانیه 50 سیکل کامل اتفاق میفته. در جریان های AC فرق نمیکنه که مثلا دوشاخه یک لامپ رو چه جهتی به پریز بزنیم. مثلا دوشاخه یک لامپ که توی برقه اگه اونو بیرون بکشیم و برعکس دوباره اون رو به پریز بزنیم میبینیم که دوباره لامپ روشن میشه چون قطبیت نداره. اما در DC چون جهت الکترون ها ثابته و مشخصه خیلی مهمه که قطب ها یعنی قطب منفی و مثبت رو به درستی وصل کنیم و در صورت برعکس وصل کردن باعث آسیب به بردمون میشه. حالا هرچه فرکانس ما بیشتر باشه سرعت هم بیشتره. مثلا روی یک موتور اگه نوشته باشه 60 هرتز سرعت چرخش بیشتری تا 30 هرتز داره. اما چرا برق شهری برق ACه؟ در صورتی که بیشتر وسایل خونه ها با DC کار میکنن. در اولین مورد AC هزینه تولید خیلی کمتری نسبت به DC داره. مورد دوم انتقال AC تلفات کمتری به نسبت DC داره. اگه این انیمیشن رو دوست داشتی کانال ما رو داشته باش چون کلی انیمیشن علمی در راه داریم. بدرود.